به نام خداوند یکتا. سلام به گزارش خودتان، خوش آمدین. خداوند سپاسگزار هستیم که با جان و جور اما تلک و درست در خدمت شما قرار گرفتیم و امروز هم این مایکک و کمره خود گرفتیم در یک بخش دیگه از کابل آمدیم بنابر تقاضای شما که باید ما از این بخش کابل گزارش بسازیم. رفته رفته هوای کابل بسیار سرد شده میره. یک فصل، همین فصل که تغییر میکنه، اینمی فصل دیگه یک فصلی است که اینمی ریزش و زکام و گلودردی و اینی گپا زیادتر میشه. اما شما کوشش بکنین که متوجه خود باشین، مواظب خود باشین که اینی بچه را هم نو گرفته، ما هم که تزیین میگردم این حال به ما میتیش. باز ما که خانه رفتم دیگه را میتم. اینی رقمیست، کوشش بکنین با یک دانه یک ماسک بگیرین، بسیار خوب است که برای دیگرها انتقال نکنه، چون ریزش و زکام که ساری است، نه زود میگیره آدم. به هر صورتش اما باز یگان هفته که گرم هم میباشن، باز یک ذره خوب است، تو زیاد نه، یک ذره. به هر صورت ما به یک منطقه آمدیم که نامش پروژه تایمنی است. اینی قسمت که شما میبینین خیلی کمکی طرف یا حالا فهمیده باشین دیگه که من کجاستم. اینی تغییر تازه آوردن و چهارراهی سابق پروژه تایمنی را تغییر دادن. سابقش برام فیض محمد کاتب بود اگر فراموش نکنم. حال تغییرش دادن به این شکل که شما میبینین. هنوزم زیر کار است، کارش مانده، چند وقت بعد تکمیل میشه. ما از پروژه تایمنی برای شما گزارش زیاد داشتیم، اما بازم نظر به تقاضای شما آمدیم که از اینجا کجا برم. از اینجا اینا رو براتون میگم تا به خود چهارراهی سرسبزی شما را امروز که خود چکر بتم و تغییرات منطقه را برای شما به تصویر بکشیم. میفهمین یک زمان این پروژه تایمنی آخر خط بود برای موترایی که از طرف شهر می آمدن در اینجا و از اینجا دوره میکردن، پس میرفتن طرف شهر. تایمنی سابقه بود دیگه. بازی پروژه که سرک اول شد، دو شد، سه شد، چهار شد، تا به خود چهارراهی که باز طرف خواجه بغرا سرک رفته. خدا مردم ما را زیاد متقاوتی بکنن. یعنی اینقدر ساخت و ساز آبادی را که مدام قدر وقت میبینم به هیچ وقت ندیده بودم. نام خدا کل جای مقبول شده. گپای اول ما زیاد نشه، مرا گفتن که در اول گزارش کم گپ بزن. چشم این که چی داریم گوتاگک میبینیم، بسم الله گفته باز میریم. اصلا اما قاعده و قانون هم میره میگه. حالا سعی کنین بلند منزل در کجاست، پارکینگش در کجاست، پیاده رو در کجاست و این کنار سرک که اگر کسی پارک بکنه در کجاست. مثلا در پارک ها میرن دخترای مردم اذیت میکنن. با خدا بخی دل ما هاوش چطور کنیم؟ بله. چی یاد گرفتی در اتاق مسافری؟ همین خیلی کالاشویی و دیگ کردن و همین هاست دیگه. حافظیان هم یخ دادن نمیتونه. از اونمو سر سرک تا این سر سرک آمدیم، تا این سرش کلگی بیادر کباب قابلی و طباق فیجه فریمان زیاد است. که میگن نان حرام خورده چی داند که نان چیست؟ آدم کمزاد چی داند که زاد چیست؟ کاش که هر روز می گزارش ها بکردیم. بیاین که تو پیاده بریم، باز پیشتر گپای زیاد داریم. من بسیار خوشم یگان علامات و نشانهای ترافیکی را که میبینم خوشحال میشم. میگم برو حداقل در بعضی جای کابل هست، مثل از اینکه اونجا یک عکس بایسکل هست، یعنی که بایسکل یا دینی قسمت، یعنی دینی خط باید بره و پیاده رو هم دم اینجاست. بیاییم که مایده بریم
السلام علیکم. الله و برکاته. ساعت شما خوب است. حافظ جان جان سلام جور علیکم. است. ساعت خوب است. خوب است. بخیر هستین. خیرت است ان شاء الله. ساعتان خوب است. مقصد کامرا روشن است. بس بیخی دیگه ما فقط دیدار شما برای ما قابل قدر است و خداوند با دعای ما میشه خداوند عمر بده که به شهر خدمت دیگام کنی خدا کمت نکنه. و هر خدمتی که میکنی هر لحظهش اجر عظیم سبب خیر آخرت برتان بگرداند. با دوستا با همه خانواده با همه فامیل و با همه ملت مسلمان. با عزت باشین. این از معلوم میشه گزارش‌های ما را تعقیب میکنید. بله سه بله. از طریق تلویزیون آریانا. از طریق تلویزیون آریانا طفلای ما تا 10 بجه شب میشنه و من کوشش میکنم درس هم کتش بخونم و با متوسط اوقات کتش پیش میرم. گزارش ما را ببین. بله سه بله بله. خب بیا من حیث کس کامرامین صاحبم برشان سلام و احترامات و روز خوش و بعد از شاشتم بخیر. برای ما بگو من حیث کسی که دمی وطن زندگی میکنی امی گزارش های ما خوب است نیست دمی شرایط یک چیز تاثیر خوب داره. بله مردم موافقش دیگه میشن. بله صاحب یکی از بیننده های تلویزیون آریانا هستم در پالوی ازی که ما خودم شخصا درک مایی است که وقتی ما درک میکنم ما دی مطمئن هستم 100% با جامعه یک تاثیر خاص داره. این علت است چی است؟ اگر طفل است، اگر پیرزن است، اگر ریش سفید است، اگر جوان است، اگر پخته سال است، یک چیزی از شما میگیرن و او را در جامعه پیدا میکنن. ما هم وظیفه خود دانسته. انشالله که من میگم خدا کنه که حداقل یک چیز خوب فایده نه بله بله صاحب این من مطمئن هستم شخصا که باید یک همشهری وطن هستم بر جامعه خدمت میکنم. در صورت که خدمت میکنم پنج کلمه که از کسی یاد میگیرم به دیگه میرسانم دیگه. از این معلوم میشه که شما قدمتان بخیر است و به جامعه یک خدمت بسیار بزرگ است. بسیار خوش شدم از دیدنتان. بسیار. اگر کار خدمتی به ما باشه اسم خدا ببخشید که چیز نکردم. نامتانم بگید. نصیر احمد باشنده شهرک پلیس نایچار. بله سه. بسیار خوش شدم از دیگه چاشت اگر کتی ما میمان شدین چاش نانا نخوردیم اما این بچه بیشتر سر ما کار شد میگه یک سره ثبت کرده میری بریم نان خورده. نه گپ دیگه است که مشکل نیست. اینا قلبان ایمانن وجدانن. بر شما فقط عزیزدارتان بسیار خوش شدم. خدا کنه که امی پروگرام یا امی نشراتی که شما نشر میکنین این بر جامعه یک تاثیر خاص برکت بده. بخیر باشید. تشکر. السلام علیکم. خیرت است ان شاء الله. خوب هستی؟ جور هستی؟ کجا روان هستی؟ اومدیم دکان پشت نان اومدیم اینجا نان گرفتیم بریم چاش تا کتما بریم. من مرا غیر خوشیم دوست داره. 100%. خیلی نان برابر میشم. چی گرفتی؟ قابلی. قابلی و کباب. شکر به خدا چی کار میکنی که رقم نان چیز از دکان لباس فروشی تفلان است. خب یک چیز میز دگیرت میه؟ والا شکر از خدا مهربان است ناشکریش نمیکنه. خاطر که اگر نیای بازی رقم نان خریده نمیتونی. والا چیز خاص پروردگار باشه قناعت داریم کمش بگیم ضیافش خدا بده. بیشک. تو بیا نزدیک بیا و خدا بخی دل ما اوش چطور کنیم. خب مگم گپی است که حالا اگه اینجا باشیم نان بخوریم گزارش میمونه ناگزیر هستیم که بریم اما از طرف ما باز خوب یک چند لقمه ما کم بخوری خب صحیح این قنان میگیریم که نان خوش خوردنش چون دیگه گپ داره. برو قربانت شم بخیر باشی که نان سرد نشه حالا نگو یعنی رستاد کرده نانم کتیش آورده. برو هر چیزی در دکان برو از طرف ما خوب یک چند لقمه بخور. خدا کمتون نکنه. این عظیمه اینمی استاد کردن خودت هم این یک پیام داشت که شکر کار خودت خوب است. این کار کسی که یک دکان لباس فروشی تفلانه داره ای بیادر اما خوب است که نه چاشتانه کباب و قابلی میخوره مگه هر روز نیست دیگه باز هر روز است. هر روز این کباب و قابلی اول است. نمیشه موشه کار ما رو جور کنی بیایم. والا میشه چطور نمیشه. اگر میشه بگی که کار ما بابا چه نمیکنی موشه کار هر روز قابلی و کباب میتی دیگه چی میخوای ها؟ کار خوش است فهمیدی که شرمنده را خوش میسازه شما ما ازتون خوش هستیم خدا کمتون نکنه. با عزت باشی برو قربان شم. خداحافظ. برو با عزت باشی بیایم که ما شما بریم ما را کار دارین. گزارش گل تازه میگیری. قربانت حتما کجاست؟ حتما حال خبرت میگیرم. خبرت میگیرم. میایم خبرت میگیرم. شما تصویرها را ببینین که ما یک دو گپ شخصی دارم. پیشتر از
سلام، خوب هستی؟ بخیر هستی؟ از امی نشانه های ترافیکی گفتم. این جمع جایی است که میلی بس باید استاده کنه و سواری از اینجا بالا شود. اونو قسمت هم ایستگاه است. بیایم بریم کمک بیشتر. تو دمو خط باش، اما تو خوب است نیست؟ یک چیز دیگر را باید بگویم. یگانه چیزی که من در اینجا دیدم بسیار خوشم آمد، اصل اما قاعده و قانون هم میره میگه. حالا ببینید بلند منزل در کجاست، پارکینگش در کجاست، پیاده رو در کجاست و این کنار سرک که اگر کسی پارک بکنه در کجاست. یعنی اینی را میگن میاری. خیر است اگر یک کمک کم است یا یک کمک اوشه دیگه، ما باید نظر به این شرایط و این وضعیت در وطن ما، این برای ما و شما کلان گپ است. حالا بعض دوستا باز مرا میگن که بیادر این چیز در دیگه جاها ببینی، خود درست است، اما ما کم نمیگیم. اما کم خودم باید بسیار برش ارزش قائل باشیم. چیزی که من زیاد دیدم رستورانت هاست. نام خدا یقدر رستوران جور شده در اینجا که اما کسی که چاشت بیای جنان خوردن ایران میمونه که زودتر در کدامش بره. سلام بیادر، چی حال داری؟ بخیر هستی؟ صحتت خوب است؟ چطور بخیر بخیر ایران ماندی که در کدام رستوران برم؟ من قضیه یاد است. نه ما خاص بغلان آمدیم نفسی جان. میمان هستی؟ از ایران تازه آمدیم دیگه 2 هفته میشه. از ایران؟ دیگه 2 هفته آمدیم دیگه میشه. آمدیم که افغانستان هم ازش نیست، کاروبار هم نیست. ازش نیست. نه والا. حالا یک رقم آمدن است از ایران دمیشه و روز خالق میکشن دیگه. والا وجا افیجان تاگه پس یکی افغانا کار خراب میکنن. دیگه یک کاروبار هم نیست، پیسش پایین اومده. قبلا ما رفته بودیم 1 میلیونش 3000 روپیه بود. حالا 1 میلیون شده 1000. بیخی دیگه چیز نمونده. بیخی دیگه گفتی افغانای ما کار خراب، مثلا چی که حالا ما بفهمیم؟ مثلا در پارک‌ها میرن دخترای مردم اذیت میکنن، پاچه را بلند میکنن، دستمال سر میزنن، پاش گاز نیست. ما هستیم. من خودم 4 سال در ایران بودم، خانه بغلان است، پل خمری. 4 سال بودم، یک نفر من نگفت که پس بچین پیش بشین. در منطقه برج میلاد بالا شهر در سوپرمارکت کار میکنیم. بهترین جای کار میکردم. مگه منتاج خوب میداد. 3 وقت نه جای خواب کل چیز. چون صاحب کار ما که بود رئیس بانک تهران بود. آدم خوبی بود. دیگه برنامه خود زیاد میدیم مسعود جان. دم شهر زیاد میدیدم. قربان محبت میگی گفتی از ایران آمدیم، فهمیدم که بسیار درد و رنج تیر کردی بیادر. بیخی باز آمد. سخت است. 2 شب خوابگاه ماندیم. اصلا نه دیگه نیست. زون بیخی به اوج خود است. بی‌وطنی سخت است. بی‌وطنی سخت. اما مرا چیزی آزار میده که نمی یک چیز در پای یک افغان سنجاق شود. مرا سخت آزار میده به خاطر از اینکه ما میخوایم پیشرفت کنیم، ما میخوایم که وطن ما ترقی کنه، ما میخوایم که در هر جایی که افغان است سربلند زندگی بکنه. با سر بلند، پاسپورتش از یاد نگیرن، از پیشش پرس سوال نکنن، هم تو وطنی بگویم زیاد سوال نکنن، پرسان نکنن از پیشش که کجا بودی و چی میکنی. مثل دیگه کشورها میگن، حالا بسیاری جاها بر من میگن پاسپورت میتیم، میگه از افغانستان هستی، 1 سال میگه 1 سال، حالا 1 سال گفتم 1 سال سوال جواب میکنن که اصلا وقت نمیتده. این پاسپورت که میگیره همون دقیقه پاره میکنه، دزبان میزنه برای کلانتری. حالا دیگه موضوعی که گفتی در اونجا آزار اذیت میکنن، خب اینا کلش از دست خود ماست. بله همین کسایی هست که پانتون خلاص کرده، دانشگاه خلاص کرده، اینجا در سوپرمارکت یا تای میزنه یا جنس میچینه یا مال میشینه. یعنی این کلان درد و رنج از به ما هرچند اگر بگوییم نرین اینجا چی باید بکنن؟ خب وقتی که ما میگیم از وطن نرین، خب باید کار باشه. خب حالا ما مثلا یک چیزی را که میگم در پالیش باید یک دلیل برش داشته باشه. بله دلیل میگم، دلیل نداره. دلیل چی نمیگه که خود مردم افغانستان یک کشور بدبخت شد، کاروبار نیست، دیگه نیست، مردم اونجا میره از این بدتر بدبختی است. از دیگه کشورها، مثلا کشورهای همسایه ما، یک نفر وقتی که میخواد خود برسانه، میره در کشور پیشرفته تحصیل میکنه، مصرف میکنه، خود میرسانه، اسناد تحصیلی خود میگیره، پس میره در کشور خود برای مردم خود خدمت میکنه. از ما این رقم است که ما در اینجا تحصیل میکنیم یا اگر در بیرون در بعض جاها میریم خود میرسانیم، تحصیل میکنیم، میایم در وطن که چیزی نمیشه میبرایم میریم در دیگه کشور به خاطر که زندگی خود ما خوب باشه، فامیل ما راشه، خود ما آرام باشه، ناگزیر میشه، تحصیل بالا بره. مگه میگه در دلم کاش که دروازه میداشت. قربان تکفی جان، سلامت باش جان جان، سلامت قربان، سلامت باش. دیگه چه قبول بگیم، حالا ما میگن وقت هم تو زیاد ناراحت که میشیم، بازی بچه میگه برو بس از زیاد گفتی. خود دل ما درد میکنه چرا افغان ما را یک کس اونجا بگیره که بیادر یک کار شاقره بکنه، اسناد تحصیلی هم داره،
ایستگاه امو نشانه ترافیکی ایستگاه دینی قسمت است. در گزارش دیگه هم طرف لبجر خیرخانه ما گپ زده بودم. بعض دوستا یگان چیز گفته بودن، بعضی کسا گفته بود خوب است، بعضی کسا گفته بود مشکل خود ماست. حالا خیلی میجه زباله‌دانی هست. یعنی مثلا در این 4 طرفش اون کثافات خرد ریزه. خود از دوست خود ماست بیایم که بس است. تا که خود ما جور نکنیم کسی دیگه جور نمیکنه. گپای ما تکراری نشه بیایم که بریم. خوب هستی؟ صحتت خوب است؟ کجا به خیر روان هستی؟ من طرف اتاق میرم. اتاق میری؟ بله. مسافر هستی؟ بله. از کجا؟ از بدخشان. او چی میکنی در اینجا؟ در اینجا درس میخونم. چی میخوانی؟ این دارالعلوم میخونم. دارالعلوم میخوانی؟ بله است. در اونجا نبود دارالعلوم. در اونجا خیلی است دیگه. اینجا خوبتر است. بله است. حالا چی کی باز هستی در اتاق؟ در اینجا مسافر هستیم تنها. تنها؟ بله. او علی فامیل تنها اجازه داد که بیایی باشی؟ خیلیشان روان کردن در اینجا آقای وظیفه داره. خب باز پدر تیجه است؟ بله است. یعنی بخی تنها نیستی؟ بله. سعید مرا بار خطا کردی که من بچه من پشت سودا روان میکنم تا بیرون میگم من دلم نارام میباشد. تو چطور ماندن که از بدخشان در کابل آمدی ها؟ بله است. خیر باشه. بسیار تشکر. نان گرفتی؟ بله است. خبرم. چی پخته کردی در اتاق دیگه خودت میکنی؟ نه. یک هم اتاق داریم هم پخته میکنیم. دیگه کاسه میکنی؟ بله. اردی تو؟ بله است. مسافری آدم پخته میسازه خو؟ بله. چی یاد گرفتی در اتاق مسافری؟ میخوای کالاشویی و دیگ کردن همین است دیگه. اینا ببینین اگه نه در این سن سال کجا کالاشی و دیگ کاسه و جمع کردن و خود از اون جارو هم میکنی دیگه؟ ولی آخه اینا در گردن ماست ظرفشویی و نمیشه دیگه. حالا ما هم که در خانه اگه وقت نباشن جارو میکنم ظرف میشم دیگ میکنم. خب چطور کنم؟ بله. نمیشه نه؟ بله. برو موفق باشی. چی میخوانی در دارالعلوم؟ من کتاب میخونم سر. کدام کتابا؟ فقه و صرف و نحو و عقاید. این کلش مسائل دینی است. بله است. بسیار تشکر. زنده باد. یگان مشکل خرد و کوچک پیش میشه راستی خیلی ناراحت بشیم. اما باور بکنین خیلی حوصله کردیم. یعنی در طول این 3 سال خیلی حوصله کردیم. حوصله ها کردیم. اما ببینیم که چه وقتی حوصله به سر میرسه. گمش که گپای ما بگه طرف نره بیای. مسجد جامع قهرمان کربلا اینم اینجاست. اینا ببینین یاد خاطراتتان تازه شوه. این دمی قسمت کاکایم جور هستی؟ بخیر هستی؟ جانک جور است؟ کجا روان هستی؟ امجا میگردم. چکر؟ کدام تشویش خو نداری تو یک رقم گرفته هستی؟ خود دیگه به تشویش میشه. از مرا خو اینجای من سفید ساختم مگه می دمی قصهش نیستم. چطور کنیم؟ اگه تشویش هم کنیم تیر میشه، اگه نکنیم هم تیر میشه. برو خوش باشی کاکا. این حداقل یعنی من خو یک آدم میتونم که یک کمک دلش شور بخوره دلش خالی شه. یک کلمه گپ بگو اینمی هم کلان گپ است. و جالبی است که اینمی قسمت چنان پاک و ستره چای بخور. چنان پاک و ستره است اینقدر خوب. اینی گلکارم در اینجا بیا که یک چای بتیمت بیا. صبر کو صبر باش که میگه این سلام خیرتیز جان جور است. باش که میگه این چای چی که این او یق دادن نمیتونی. سلام بادر صد خوب است بخیر هستی؟ سلام علیکم صحت خوب است جان جور است. تو پیش بیا که اینمی آدم میگه چای چی که این او یق دادن نمیتونی. سلام ما سرسری است. حافظ جان هم یخ دادن نمیتونه. کباب هم میتونه. اما چی او را چی که این ما اونو 200 شم تو بیا کرد ما بره. یک جان تشکر ممنونتان. شکر که جور را خوب است. از خدا شکر. روان هستی؟
این برادر من تا قلند جورا میبرم. خو دربستی طبعا دیگه. والله اینک پیسه کتا کتا را میگیری. هم کتا و ریزی چه میگیریم. ما را کباب ندی خیلی کی کباب بتا. لطفت است، تشکر از محبتت. خوش شدیم. کوی سرم دیر شدم، من سواری داشتم. تصادف که برابر شدیم. قربانت. هدف از آمدن ما بود که دقیقه ببینم ای که از موتر دست بالا میکنی بزرگی خودت نشون. تشکر. ای از محبت است، کل مردم علاقمند است. ممنون سر. با عزت باشی. بسیار تشکر. بیادر برو که در بستی اگه طالب تی دیگه میگه زیاد بتی. نیست. میمان باشه و خوش میشه. برو قربانت شم. خدا خیر باشی. ببخشید. با امان خدا. خدا کم نکنه مردم ما را. محبت این مردم ما است که ما هستیم. هم تو نیست باشم. اگر همیا نباشن ما چه خواد کردیم و همین گزارش هم برای کی ما بسازیم. ساحه این مسجد بسیار کلان است، اما چون گپای ما زیاد نشه خوب است که یک چند تصویر از همین قسمت ببینین. این ما هم دیگه نزدیک چهارراهی سرسبزی هستم، یک چند دقیقه بعد میرسم. اگر گپی هست من در خدمت هستم. گپی باشه باش که حالا در دست موتر استاد کده میره که حالا از ما خفه نشه. چرت چی را میزنی؟ چرت نمیزنیم. همین نماز خوندم قرار ششتیم. خدا قبول کنه. زنده باش. نان چاشت خوردی؟ خوردیم ما. من اون چاشت نخوردیم. خب بشی برات بیت الان. قربان سرت. باش پرسان کنم که چی خوردی چاشت؟ ما همین قابلی پلاو خوردیم همینجا آوردن دیگه. بیادر از اون سر سرک تا این سرک آمدیم تا این سرش کلگی بیادر کباب قابلی و طبق فیج فریمان زیاد است. از همون قاعده کلگی قابلی و کباب زده میره. حالا طلاقی جو باش دیگه چر نانشای کس بخورن. خب مجبور هستی دیگه کباب بخوری یا قابلی بخوری یا یک چیز بخوری دیگه. یگام تا باز میگه والا خدا از دور دیدیم که تو خدا چه رقم در تشویش حتما باشی که چاش نان نخوردیم گشنه هستم مثل مواره. چی رو تشویش کنیم نان نخورده بیشتری بر شما میتلم. قربان سرت. همین ما شما که نداریم دلش خدا داریم. دلش داریم بله راست. تیل فروشی میکنیم. تیل فروشی. حالا می دقیقه تانگایی که بر آمده باز می تیل لب سرک کسی میخره. بعضی که به پیسه باشه میخرن کم پیسه باشه. چرا علی با کم پیسگی است یا ای از تیل تانگ از این فرق میکنه؟ در تانگ موترا که میره 50 لیتر 40 لیتر 30 لیتر مندازه در روی بازار 5 لیتر 2 لیتر 3 لیتر 1 لیتر. به نظر من این گپ نیست. حالا 5 لیتر خدام تانگ هم مندازه. یاد من میگه کم نبیه. نه تا اوج نمیرن دیگه پیسه دارا با تا اوج که رفتن میگن پر کتانکی ما. نه او گپ نیست. منتها باز یک چیز است که میگن این تیل خوبش نیست و تیل خوبش است. امیره به من بگو که اینو واضح شود. کلش یک تیل است. کلش یک تیل است. صرف روی بازار کمک گوری که ارزانتر است؟ ارزانتر هم نیست. یک به قدر است از فکر کنید دیگه. خیلی میالم قدرش بگو که اینجا بفهمیم. مثلا میگه که تانک است و تانک از تجار است. اون جو برای تیل فریما میاره اون هر چقدر سودا که سودا میکنه. از ما که از 50 لیتر 20 لیتر 30 لیتر میگیریم اون خلاص کردیم دیگه سودا. کتمو لغ لغ کرده. کتمو لغ لغ شک. والا ترنگت خوش است. قابلی رام خوردی من رفتم. من گوش نستم. سلامت باشی. بشینی براتون میتالم بازم. با عزت باشی و خیر باشی. یگان وقت آدم نباید زود قضاوت کنه. من گفتم کاکا خدا چه قجگرخون است. لای شکر او بدر. کاش که هر روز می گزارش ها بکردیم. گناه ماست که در بغل سرک هستیم. کاش که هر روز اینم تو در گزارش در منطقه برم که مردم ما قابلی و کباب اینمی چیزها را خورده برا ما هم خوش میرم از این سو. نه باش که کاکایم گله داره. چی کردی کاکا؟ هیچ. والا یک هفته خریده باشه. نخریده کسی؟ نه حالا تا از صبح تا بال دسلاف نکردی؟ هیچ والا. حالا 3 بجه روز میشه چطور میشه؟ خدا مهربان است. خدا مهربان است. هم یک دانه هم نفروختی؟ والا یک دانه فروخت. حالا یک چیز دیگه را بگو. کاکا گفت من قابلی خوردم. گفتم در این سرک کلگی قابلی میخوره یا چرا؟ والا اگه دان زده باشه. نخوردی؟ نه بخورم. هفته بعد دانه چند است؟
دانه سیر به خریدیم، 30 روپه سودا میکنیم. دانه 30 روپه. دو دانه 60 روپه. 60. ها؟ بله. خب امروز هیچ سودا هم نکردی. ما خانه یک زنگ بزنم که گفتاوه کار داشته باشیم بخرم ها؟ چطور؟ خیر ببین. بیا برو زنگ نمیزنم. اگر نمی قماندان یک زنگ بزنم یک گفتاوه نداریم یک دو دانه بخر. مگم برو میره پرسانم نمیکنم. یک دو دانه میخرم. خیر. صحیح است. صحیح است. درست است. دو دانه هفته میخریم او بچه یک شب تو میتونم. صحیح است. دانه چندیست؟ یک کمک نزدیک بیا. کلش یک رقم است یا خوب خراب داره؟ نه کلش هفته‌ای سخت خوبش است. کلش یک رقم است. خب یک دو دانه و من دلت از این بینش بکش به ما. صحیح است. سرخ؟ باشه الان پرسان میکنه. کاکای میخو ساخت و وطن نه؟ آجانا. دومش که اینه دیگه پایدام کردیم. که ساخت وطن است هنوز خوب. ساخت وطن خود ما و شما خوبش است. بیشک است. هر چی که باشه از خود ما و شما در خود ما و شما. نه خود ما همیشه گفتیم که از جیب ما در جیب ما ها؟ خب برو گمش که چی صحیح است. غار مار نیست. نه انشالله. والله شکاو پرتیم یک وقت. نه انشالله هیچ گپ نیست. والا خوب محکم معلوم میشه یک دو سه سال ما را میشه. میشه آقا. دو دانه یک رنگ دادی؟ هر کدامش بیا یک دانه سبز شبته. اینی بچه میگه یک دانه ماما سرخ شبته. سرخ بگیرم برای. مشکی رنگ ها یک ذره دل ما تازه شد. اینا کاکای مینیام پیسگا کرد. خیر ببین. دانه 30 روپگی است. 30 روپه. اونو 40 روپه دیگه شام است تو. خیر ببین. برو که دسلاف نکدی. میشم پیسه ما برکتی باشه. ده سپرد به خدا. توکل به خدا. توکل ما و شما به خدا. خداوند کریم و رحیم است. رفتم با مان خدا. پناهگاه با مان خدا. بخیر باشه. اینا هفته و 30 روپگی بود 50 روپگی کاکا را پیسه دادیم. نگوین که حالت هیچ قابل یادآوری هم نیست مگر یگان وقت یگان چیز ضرورت هم نمی داشته باشین کوشش کنین که یگان تا کارش تشویقش کنین خیر است ولی لما خانه ببرم که قماندان جنگ نکنه باش کنیم بیادر بیشتر هم گفتم استاد میکنی حالا کم پیشتر آمدن صحتت خوب جان جور است بخیر است سر خوب است آرام رو کجا روان بودی بخیر بالا طرف خانه روان بودیم یک طرف خانه روان داشتم خانه نمی باشه والا یک ذره جنجال بود به خاطر همین اندی والا نامردی در روی شهر زیاد شده بیادر نان نمک تا میخورن در پشتت گپ میزنن باز دقیقاً ببین چه رنگ نامردی میکنن دل ما دروازه نداره از اون گپا نگو شک نداره که برات وازش کنم که ببینی که نامردا گفته خودت دق ما چی کار کردین یک شعر از میگه فهمیدی تقدیم اینم کل همین نمک نشناسا و نان حرام خورده هاست والله همین خو گپ بسیار بعد از که نمک یک جای بخوری نان نمک بخور باز یک کار که میگن نان حرام خورده چی داند که نان چیست آدم کمزاد چی داند که زاد چیست نان نمک تا میخورن در پشتت نامردی میکنن دل از دست از این نامردا در این شهر کفیده بیادر و سلام به چیزی که نامرداست فهمیدی اگر بگویم چی کردن دیگه بازو شخصی سور نمیگه نه دیگه شخصی دیگه کار خدمتی به ما باشه خودشان گرفتن خودش مطلب میگیرن دیگه هیچ حاجت توضیح دادن هم نیست ایت نامرد.com است کلش امر خدمت اگه کدام روز فکر من نگیرم خدا چی چیزای دیگر تو تصویر به هر صورت من قلباً سپاس میکنم از بیننده های همیشگی تلویزیون آریانا نیوز رفیقایی که در چنل یوتیوب تلویزیون آریانا گزارش های ما را تماشا میکنین تلویزیون آریانا و حفیظ امیری همیشه در خدمتتان است تا که من زنده هستم تا که من هستم تمام کابل و ولایت ها تا جایی که از دستم شود براتان میرم گزارش آماده میکنم هر وقت که نبودیم باز جای ما یک دستک گل بود در چند قدمی چهارراهی سرسبزی هستم گزارش دیدیم گله داشت شکایت داشت گپای خوب داشت یک کمک قار شدیم سر یگان موضوعات اما ناگزیر استیم تحمل بکنیم
ببینیم این تعامل تا چی وقت. دیگه شیمام نمان. دمی دل گلدان میشه نه؟ دمی وسط گلدان دمی نوشک اینی قسمت وسط اینجا میشه نوش اینجا. ششتم گفتم خداحافظی رو هم اینجا داشته باشه. نام خدای منطقه در قسمت پاکی و صفایی و گلدان و سرک و طلا و سترگی از ده دانم را خدا کنه حداقل بر شما قابل قبول بوده باشه. خداوند یار نگهدار همه ما.